به نام خدا. حکایتگوی داستان پسر پادشاه و دختر خارکن هستم. اگر زیبا نیستی حداقل اخلاق درستی داشته باش و کار درست رو انجام بده. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچ کس نبود. خارکن پیری بود که 2 دختر داشت، یکی خوشگل و مهربان و دیگری زشت و بدجنس. روزی خارکن پیر برای کندن خار به صحرا رفت و دختر کوچکش را که همان دختر خوب و مهربان بود با خودش برد. خارکن خار میزد و دخترش خارها را جمع میکرد و روی هم میگذاشت و میبست. اتفاقاً روزی همانطور که این پدر و دختر مشغول خارکنی بودند، پسر پادشاه به شکار میرفت و از پهلوی آنها گذشت. چشمش که به دختر افتاد، از زیبایی و رعنایی او از تعجب انگشت به دهان گرفت و پیش خارکن رفت و گفت: ای پیرمرد، این دختر کیه؟ پیرمرد خارکن گفت: دخترمه. پسر پادشاه گفت: دختر قشنگی داری، ولی حیف است خارکنی کند. پیرمرد که پسر پادشاه را به جا نیاورده بود گفت: ای آقا، ما مردم فقیری هستیم و باید همه ما کار کنیم. پسر پادشاه چیزی نگفت و رفت. فردا باز هم پسر پادشاه آمد و با پیرمرد شروع به حرف زدن کرد. پیرمرد هم تمام زندگیش را برای او تعریف کرد و گفت که فقط 2 دختر دارد و تنها آرزویش خوشبختی آنهاست. چند روزی گذشت و هر روز پسر پادشاه پیش خارکن می آمد و با او حرف می زد. پیرمرد خارکن که می ترسید این مرد غریبه نسبت به دخترش نظری داشته باشد که هر روز به صحرا می آید، دیگر دخترش را به صحرا نمی آورد، ولی پسر پادشاه هر روز می آمد. یک روز پسر پادشاه گفت: پیرمرد، وقتی تو دخترت را به صحرا می آوردی کارت زودتر تمام می شد، چرا دیگر او را نمی آوری؟ پیرمرد گفت: مریض است. پسر گفت: به من دروغ نگو، من از دخترت خوشم اومده و می خواهم او را برای خودم ببرم. مرد خارکن که هنوز هم پسر پادشاه را نشناخته بود گفت: ولی من دخترم را به تو نمی دهم. پسر گفت: من به تو یک معما می گویم، اگر توانستی حلش کنی که هیچ، و الا من دخترت را می برم. پیرمرد خارکن به التماس افتاد ولی فایده‌ای نداشت. پسر پادشاه گفت: کاسه چینی آبش 2 رنگه و تا فردا هم به تو مهلت می دهم. پیرمرد به خانه رفت. خیلی خسته و ناراحت بود. دختر بزرگتر پرسید: پدر جان، چه شده؟ گفت: هیچی. دختر کوچک آمد و پرسید: پدر جان، چه شده؟ گفت: هیچی. ولی دخترها آنقدر اصرار کردند تا پدرشان همه ماجرا را برای آنها تعریف کرد. دختر بزرگ گفت: به من چه مربوط است؟ اگر جوابش را دادی که هیچ، و اگر ندادی خواهرم را میبرد، به من کاری ندارد، و به دنبال کارش رفت. دختر کوچکتر گفت: پدر جان، ناراحت نباش، من جواب این معما را میدانم. جواب تخم مرغ است. پیرمرد خوشحال شد و فردا به پسر پادشاه همین جواب را داد. پسر گفت: از امروز به تو 40 روز مهلت میدهم تا برایم قبای از برگ گل بدوزی. این حرف را گفت و رفت. مرد خارکن ناراحت‌تر و غمگین‌تر به خانه برگشت. دخترش پرسید: مگر جواب معما غلط بود؟ پیرمرد گفت: نه، ولی حرف بزرگتری به من گفته. دخترش پرسید: چی؟ پیرمرد گفت: آن مرد از من قبایی از برگ گل خواسته. دختر گفت: باز هم ناراحت نباش، خدا بزرگ است، جواب این معما را هم پیدا می‌کنیم. 39 روز گذشت، فقط 1 روز دیگر باقی مانده بود. پیرمرد خیلی ناراحت بود و هنوز قبایی ندوخته بود. دخترش گفت: فردا که رفتی، اگر آن مرد آمد به او بگو تو برایم از تخم گل نخ بیاور تا من برایت قبایی از برگ گل بدوزم. فردا که پیرمرد خارکن به صحرا رفت، پسر پادشاه هم آمد و گفت: قبای من را دوختی؟ پیرمرد گفت: تا از تخم گل برایم نخ بیاور تا از برگ گل برایت قبا بدوزم. پسر پادشاه گفت: آفرین بر استادت، رحمت بر استادت. خب بگو این جواب را چه کسی به تو یاد داده؟ پیرمرد حاضر نمیشد بگوید، ولی پسر پادشاه خودش را معرفی کرد و گفت: حالا بگو چه کسی به تو یاد داده، وگرنه آفتاب فردا را نخواهی دید. پیرمرد گفت: دخترم. پیرمرد سوار بر اسب پسر پادشاه شد و با او به شهر پسر پادشاه رفتند. پسر پیش پدرش رفت و همه چیز را گفت.
پادشاه از هوش آن دختر متعجب شد. پسر گفت اگر اجازه بدهید من این دختر را به زنی میگیرم. پادشاه راضی شد، ولی زن پادشاه گفت عروس من باید علاوه بر هوش خوشگل هم باشد. پسر گفت خوشگل هم هست، ولی زن پادشاه گفت من باید مطمئن شوم. بعد سیبی به پیرمرد داد و گفت این را به دختر بده و بگو یک گاز بزند و یک جفت کفش هم داد و گفت این را هم به پای دخترت کن و کنیزی به همراه پیرمرد خارکن فرستاد. پیرمرد به خانه رفت. دختر کوچکش به حمام رفته بود. دختر بزرگ از پدرش پرسید کجا بودی؟ پیرمرد همه چیز را گفت. دختر با خودش فکر کرد که چرا من زن پسر پادشاه نشوم و سیب را از دست پدرش گرفت و یک گاز زد. ولی چه گازی؟ پناه بر خدا، با همان یک گاز نصف سیب را خورد. کفش را گرفت که پایش کند، ولی از بس که پایش بزرگ بود کفش پاره شد. کنیز کفش و سیب را برداشت و به قصر پادشاه رفت و همه چیز را تعریف کرد. به نظرتون پسر شاه با کدوم دختر خارکن ازدواج میکنه؟ اگه میخواید ادامه این داستان عاشقانه رو بدونید با ما همراه باشید و ما رو با نوشتن نظرات و لایکاتون خوشحال کنید. زن پادشاه گفت من سیب فرستادم که او یک گاز بزند تا ببینم دهانش چقدر است و دهان این دختر کاروانسراست. کفش ظریف و خوبی دادم که ببینم پایش چقدر است، ولی پاهای او از پای شتر هم بزرگتر است. پسر پادشاه گفت ولی من خودم او را دیدم، دختر خوشگل و ظریفی است و خیلی اصرار کرد که اجازه بدهند با این دختر عروسی کند. پادشاه که همین یک پسر را داشت راضی شد و زن پادشاه هم اگرچه راضی نبود ولی رضایت داد. پسر پادشاه رفت و پیرمرد خارکن و دخترهایش را به قصر آورد. دختر بزرگ که میدانست چه کرده خودش را زیر نقاب قایم کرد و به صورت خواهر کوچکش هم نقاب زد. جشن مفصلی برپا کردند. دختر بزرگ به پدرش گفت که نباید به پسر پادشاه بگوید که این دختر بزرگش است. عروس و داماد را به حجله بردند. پسر همین که تور را از روی صورت عروس برداشت، چشمش به دختری افتاد که او را تا به حال ندیده بود. پرسید تو کی هستی؟ اینجا چی کار میکنی؟ دختر که فکر نمی‌کرد پسر خواهرش را دیده باشد گفت من دختر خارکن هستم. پسر پادشاه گفت ولی تو آن دختری که من دیدم نیستی. دختر خارکن که دید چاره‌ای ندارد مجبور شد راستش را بگوید. گفت من خواهر بزرگ او هستم و او الان تو قصر شماست. پسر پادشاه پیش خارکن رفت و گفت تو را به سزای عمل زشتت میرسانم. پیرمرد خارکن دختر کوچکش را به دست پسر پادشاه سپرد و از او طلب عفو کرد. دختر خارکن هم از شوهرش خواست که پدرش را ببخشد. پسر پادشاه خارکن را بخشید و به او مال و دارایی فراوان داد و همگی به خوشی و شادی زندگی کردند. امیدوارم از شنیدن این داستان لذت برده باشید. کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا از داستان‌های بعدی ما باخبر بشید. تا داستان دیگر، خدا نگهدار.